تئاتر آدم هم نفسه با مردم، نفس به نفسه. در تئاتر من وقتی حرف میزنم مثل اینکه با رفیقم دارم حرف میزنم. در سینما اینطور نیست. در سینما عکسه. در سینما کات میکنیم، دوباره بگو، سه باره بگو، 5 باره بگو. ولی در تئاتر من با دلم با مردم حرف میزنم، با وجودم حرف میزنم. مثل اینکه تو خونم هم دارم با پدر مادرم حرف میزنم. در سینما اکتی. عشقی. ما با عشقی تئاتر وارد کار این هنر بازیگری شدیم. خب موقعی وارد کار تئاتر شدیم سینما هنوز وجود نداشت تو مملکت ما. اصلا رونقی نداشت. بعد که سینما آمد و ما شهرت سینما رو دیدیم و شناختیم اینا، در این حال وقت دیدیم که مثلا پول سینما بهتر از پول تئاتر و شهرت سینما بیشتر از کار تئاتر، وارد کار سینما شده و یواش یواش تئاتر رو ولش کردیم. یعنی دیگه وقت نداشتیم که دیگه تئاتر کار بکنه. به نتیجه بعدم وارد کار تلویزیون شدیم. چون زمان ثابت پاسال، اون موقع تلویزیون دولت نبود، مربوط به ثابت پاسال بود و میرفتم اونجا، من پیش میذاشتم، کارگردانی میکردم و بعد که خب ثابت کارش جمع شد و دولتی شد، بعدم وارد کار تشکیلات قطبی و این تشکیلات شدیم. آدمی وقتی عاشق در کار هنر همش براش جالبه. وقتی یه عده میان خودشونو میچسبونن به هنر، اصلا هنرمند نیستن. هنرمند خودش یه لغت بی‌معنی شده از نظر من. استاد یه لغت بی‌معنی شده. بنابراین نمیتونه آدم حساب بکنه روی این اشخاص و روی افراد و نمیتونه روی اعتماد و دوستی با مردم حساب بکنه. اصلا گوشه این اتاق پیدا کنیم بگیریم بخوابیم بشینیم زندگی کنیم. تکون بخوری کلا سرت میذارم، تکون بخوری پشت سر بد میگم. دنیای دنیا دیگری شده. ما دیگه اون مردمان قدیمو نداریم، اون انسان ها رو نداریم، اون آقایی و شرافت نداریم. داریم خیلی به ندرت به چشم بخوره. دروغ نبود، کلاهبرداری نبود، چک و سفته نبود. نمیتونم بگم براتون. اگه بخوام بگم خود اینا یک کتاب براتون بگم. چون من توی اجتماعی بزرگ شدم، زندگی کردم که راستی و درستی با حقیقت بزرگ شدیم و هنوز همون جورم. نمیتونم دروغ بگم، نمیتونم بعد کسی رو بخوام. اگر یه محبوبیتی دارم بین مردم فقط رو همون صداقته، چه تو سینما چه بیرون. از دست مردم بیرون نمیرم چون محبت میکنن. نمیتونم جوابگو باشم. من یا تو کتابخونم اینجا که خسته بشم میام تو این اتاق میشینم، هم میخونم یا مینویسم، سر خودم گرم میکنم. خسته که باشم تلویزیون نگاه میکنم.
خیلی چیز هست که برام غیر قابل قبوله. اصلا نمیتونم باور کنم که ما در چه زمانی قرار گرفتیم. اصلا من اینطور براتون میگم، مثل که من از یه دنیای دیگری به یه دنیای دیگری پرت شدم و مقایسش غیر قابل قیاسه. دو نوع اینجور فیلمنامه ها. یکی فیلمنامه هایی است که در قسمتی از ادبیات میره که اگر تو این ادبیات به یه جایی برسی مجبوری قطعش بکنی. تو ادبیات ما هم یه چیزایی هست که در زمان مجبور سانسور بشه. در گذشته آدم میتونه راحت حرف بزنه، الان راحت نمیتونم حرف بزنم. من که میرم روی صحنه حرف میزنم باید خیلی مراقب حرف زدن خودم باشم، باید خیلی محتاط. قبلا هیچ احتیاطی هم نداشتم بکنم، انتقادی هم داشتم راحت میگفتم، ولی الان نمیتونم بگم. ما الان یک فیلمنامه رو مطابق اونهایی که تصویب میکنن که ما به چی بگیم باید بگیم. سینمایی که الان هست در این زمان با سینمایی که 20 سال پیش بوده از هر نظر فرق میکنه. از نظر تکنیک خیلی فرق کرده. مثلا فکر کن دوربینی که الان کار میکنیم با دوربینی که 40 سال پیش کار 30 سال پیش بود یکی نه، یا نورهایی که داریم نه. همین نوری که شما الان داریم هم چیزی نداشتیم. نوآوری ها رو اکثرا از خارج بگیریم، خوبی بازم خوبی. مسیری که طی کرده مطابق زمان طی کرده. یه دفعه سندیکای هنرمندان آقای هویدا رو دعوت کردیم بیاد سندیکا. اومد سندیکا افتتاح بکنه سندیکامونو. خب ما خیلی پذیرایی کردیم، بچه‌ها رو گفتیم همه اومدند و همه فردین مردین و همه بچه‌ها که بودن اون زمان. گفت که شما چرا فیلم خوب نمیسازین؟ همش رقص و آواز تو کافا و بزن و چیزا رو شما میسازین. گفتیم شما اجازه بدید ما چیز دیگه بسازیم، میسازیم. اجازه نمیدین ما رقص و آواز رو بزن میسازیم. خندید، چی نگفت. حالا ما همونه. سینما یه بخش خصوصیه. شما پول دارید، این کارم دوست دارید، سرمایه گذاری میکنید، میاد کار میکنید. این میشه بخش خصوصی. الان بخش خصوصی ما نداره، الان بخش دولتیه. تمام فیلمه که ساخته میشه دولتیه، یا دولت پول گذاشته یا کمک کرده. به کجا برمیخوریم؟ به اکران سینما برمیخوریم. بنابراین اکران سینما مال خودشه. تو که بخش خصوصی هستی به خیال یه فیلم بسازی گرفتار اکرانت میشه برای سینما. با سینماهای کمی که داریم مدت چقدر باشه، مدت بالا خود دولت چقدر باشه. ما قبل از انقلاب تمام تهیه کننده ما بخش خصوصی بودن. قرض میکردن، بعد یا نیم زندان میرفتن یا فلان، یا کمک میگرفتن یا بالاخره یه جوری سرتش هم بیاوردن. ولی الان نه، بخش خصوصی نداره. یعنی کسی جرئت نمیکنه بسازه. چون از اون برم برق میخوره به سینما. یه ده سینما داریم، یه اکران باید بشه، این اکران ها کدوم به نهاد پشتم کنیم، پشتم بشه، کدوم بره، دولت باید بره. بنابراین خب شده دیگه، ما دیگه تسلیم بود، غیر تسلیم رضا کوچاری. هنرمند اندیشمند پیشاهنگ یک جامعه است. بنابراین مسئولیت داره، خیلی مسئولیت داره. الان مثلا
میبینم یه دست هنرمندای قدیمی همه بیکارن، همه بیرون شب محتاجن. که من یکی از حرفام اینه که یه بازیگری که 60 سال 70 سال کارش بازیگری بوده یا سینما یا تئاتر، چرا نباید در این سن و سال این وزارت ارشاد یه حقوق ماهیانه برای این تعیین کنه؟ بزرگترین حقوقی که میده فقط به دکتراش شدی که یکیش من هستم. چقدر میده؟ 200 تومن. دکترای هنری درجه 1 از وزارت خونه دارم. این درجه دکترا رو نه اینکه همجور بدن، 30,000 جور کتاب نوشتم، هنرپیشه اول بودم، بازیگر بودم، در فلان بودم، انقدر سوابق داشتم، انقدر تحصیلات داشتم، تا 10 نفر توی شورا نشستن گفتن بله. زندگی شما چجوری فکر میکنید؟ این خودش بر من یه معضله. زندگی شما چجور فکر میکنید؟ اگر زندگی رو با اشخاصی که اهل زندگی هستن، مردمان پاکی هستن، زندگی میکنن به آرامی، به صفا، به وفا، به محبت به مردم، به همه چیزی، زندگی آرامی دارن، اینا راحت زندگی میکنن. کلاهبرداری و قماسی و چشمی نباشه. یعنی تو همه اینا دردسر ایجاد میکنه برای افراد. تا یه زمانی در 70-80 سال پیش، 80 سال پیش، 85 سال پیش، 90 سال پیش ما چک نداشتیم، سفته نداشتیم، برق نداشتیم، پول نداشتم. میمدم پیشم بودم آقا مثلا 5 تومن بده من قرضه، نداشتیدی نه چیزی، موقعشم پرداخت میکردن. مردمانی با ایمانی بودیم، مردمانی درستی بودیم. چرا خراب شدیم؟ چرا اینجوری شدیم؟ زمان عوض شده، نمیتونم براتون خیلی چیزا رو بدم. شما میدونید من اینجا میرم رستوران، بعضی وقتا میترسم میرم بیرون. یارو فکر نمیکنه که من 3 سال بیکارم الانه. میشناسه منو. شیک میرم بیرون، تمیز میرم بیرون، آقا میرم بیرون. پیش من اینه تا از خیابون یخ منو بگیره، یه بلای سر آدم بیاره. زمان فرق کرده که اینجوری بود، هیچ اینجوری نبود. هیچ آرزویی نداری؟ مرگ راحت. چرا مرگ برای که آدم راحت میشه، چون به جای میرسی سیر میشه از خودت، از زندگیت، از اوضاع اجتماعات، از مردم. امیدی که به هیچ چی ندارم. برم صبور باش، گوی تماشا کن.